میخوای عمیق‌تر بریم تو دنیای عجایب انسان؟ مغز تو آماده کن که سوت بکشه. 1. مغز ابر کامپیوتر بیرحم. مغز ما حدود 100 میلیارد نورون داره. هر نورون میتونه با هزاران نورون دیگه ارتباط بگیره. این ارتباطات مثل شبکه‌های عصبی هوش مصنوعی هستن، ولی خیلی پیچیده‌تر و سریع‌تر. سرعت پردازش مغز میتونه به 100 تریلیون عملیات در ثانیه برسه. یعنی مغز تو یه ابر کامپیوتر واقعیه. جالبه بدونی مغز ما نمیتونه درد رو حس کنه. پس وقتی سردرد داری، مغز خودش دردناک نیست. 2. سلول ها، کارخانه های تجدید بیوقفه. بدن ما هر ماه میلیون ها سلول جدید میسازه. مثلا سلول های پوست هر 28 روز تجدید میشن. این یعنی تو همیشه یه نسخه جدید از خودتی، نه همون که دیروز بود. سلول های خون قرمز حدود 120 روز عمر میکنن و بعد جاشون رو نسل جدید میگیرن. 3. قلب، موتورخانه زندگی. قلب ما اینقدر قدرتمنده که میتونه خون رو تا 30 فوت حدود 9 متر بالا بفرسته. این قدرت معادل یه پمپ فوق‌العاده قویه که بدن رو با اکسیژن و مواد غذایی تامین میکنه. قلب در طول یک روز حدود 100,000 بار میتپه و 5,000 لیتر خون رو جابجا میکنه. 4. مغز و مصرف انرژی. مغز ما با وجود اینکه فقط 2% وزن بدن رو داره، حدود 20% اکسیژن و قند بدن رو مصرف میکنه. این یعنی مغز خیلی پرکار و حساس هست. با کمبود اکسیژن یا قند میتونه سریع روی عملکردش تاثیر بذاره. کامنت شما مثل یک نقطه عطف برای بحث هست. منتظرم کامنت دلگرم شما رو بشنوم. 5. حس بویایی، قدرت تشخیص بو. انسان میتونه بیشتر از 5,000 بو رو تشخیص بده که این از بسیاری از حیوانات بیشتره. این حس بویایی به ما کمک میکنه غذاهای خطرناک رو تشخیص بدیم و محیط رو بهتر درک کنیم. 6. سرعت فکر و پردازش. مغز ما هر ثانیه حدود 50,000 فکر میکنه، ولی ما فقط چند تا از اونها رو آگاهانه میبینیم. این یعنی خیلی از کارهای مغز ناخودآگاه انجام میشه، مثل تنظیم تنفس با ضربان قلب. دوست گرامی، اگر از مطالب کانال لذت بردی، لطفاً یه لحظه وقت بذار و روی دکمه لایک کلیک کن. لایک شما مثل یک تشویق گرم برای ما هست که بیشتر و بهتر محتوا بسازیم. حمایت شما انرژی ما رو دوچندان میکنه و باعث میشه ما همیشه بروز باشیم. 7. DNA، کتابچه راهنمای زندگی. هر سلول بدن ما حاوی حدود 2.5 میلیارد جفت باز DNA هست که تمام اطلاعات ژنتیکی توی اون ذخیره شده. اگر تمام هاهای بدن تو به هم وصل کنیم، میتونیم 40 بار دور کره زمین بپیچیم. برای اینکه هیچ مطلب ما رو از دست ندهی، حتما کانال رو سابسکرایب کن. نکته نهایی، انسان یه معجزه واقعیه. هرچی بیشتر دربارش بدونی، شگفت زده میشی. پس برو کشف کن، سوالات بپرس و مغز تو به چالش بکش.